شما میدونید که آقای منتظری استاد خامنه‌ای است دیگه، خودت خبر دارید، شخصیت دوم در انقلاب بود. اصلا آقای خمینی که مرجع تقلید شد قبل از انقلاب همین منتظری به زحمات او مرجع تقلید شد، و الا او جایگاهی در بین فقها نداشت، مرجعیت نداشت. و چقدر زندان رفت، پسرش کشته شد. آقای منتظری و همه میدانند که بله قانون اساسی جمهوری اسلامی را مثلا او درست کرد و آقای خمینی چقدر از او تعریف میکرد، ثمره حیات من چیکار. او فقط در یک سخنرانی خود بله سخنرانی کرد در قم، در اونم در بین نه علنی، در بین همون جلسه درسش برای طلبه های خودش. شما یادتون هست که با او چیکار کردن؟ با او چیکار؟ خدا شاید من خودم یادم هست که اینا ریختن اونجا در خانه اش و اون حسینی اش بله شکستند، قرآن ها را شکستند و یک جو وحشت‌آمیزی اونجا ایجاد کرده بودن. خدا شاهد، به این بلندگوهای بزرگ اونجا نصب کرده بودن، تمام خیابان هر طرف، که ما از اینجا بله از خانه ایشان چی پیدا کردیم؟ اسناد جاسوسی فرانسه، اسناد جاسوسی آلمان، اسناد جاسوسی، در حالی که همین آقای منتظری خوب استاد آقای خامنه‌ای بود.